من سخت افزار رو یه مروری بکنم، یکم زبانهای برنامه‌نویسی رو بگم که اصلا چی کار میکنن و چه زبانها و چند نوع زبان برنامه‌نویسی داریم، چون واقعا که از سوالایی که بچه تو سطح ابتدایی دارن اینه کدوم زبانه برنامه‌نویسی رو اصلا نمیدونن از کجا شروع کنن. انقدر زبانهای برنامه‌نویسی مختلفی داریم که اصلا تصمیم گیری این که کدوم رو برن سمتش یاد بگیرن، کجا به درآمد میرسن، مثلا کدوم مورد علاقه شونه و کدومشون آسونتره کدومشون سختره، یکم براشون مسئله است. من اینا رو توضیح بدم و بریم جلو تا بهش برسیم. سخت افزار رو من قبلا گفتم ولی میخوام باز هم یه مرور بکنم چون تو بحث برنامه‌نویسی خیلی بیشتر باهاش سر و کار داریم. ایمیج بیاریم بالا. خب این عکس رو میاریم. خوبه. کامپیوتر یه سری ورودی ها داره، اینپوت داره، مثل کیبورد و موس و حالا ممکنه کابلای پشتش باشه، و یه سری خروجی داره که مثل مانیتوره، مثل اسپیکراست، یا حالا میتونه المان های دیگه هم باشه، ولی کلیاتش ایناست. ولی اون چیزی که اون تو داره اتفاق میفته در واقع تأثیر مستقیم رو برنامه ما داره. وقتی این برنامه نویسی میکنیم ما داریم اون داخل کیس یا داخل لپتاپ اون قسمت مادربرد سر و کار داریم و داریم بهش پروگرام میدیم. پروگرام دادن چیه؟ خیلی ساده بخوام بگم، شما زمانی که ماشین لباسشویی رو روشن میکنید دارید پروگرامینگ انجام میدید، ولی پروگرامینگ تو اونجا خیلی خیلی ساده است، در این حد که درجه آب رو مشخص میکنید، زمان رو مشخص میکنید، نوع لباس رو و دکمه رو میزنید و شروع میکنه به کار کردن و پروسس انجام میده. در واقع شما دارید به ماشین لباسشویی پروگرام میدید. یه پروگرام خیلی ساده است که میگه تو چند دقیقه با چه درجه آبی در واقع لباس منو بشور. حالا وقتی میایم تو سطوح بالاتر، وقتی داریم روی کامپیوتر همه کار مثلا پروگرام میکنیم، قاعدتا عملیات خیلی متفاوتی داریم. مثل ماشین لباسشویی نیست که فقط برام لباس بشوره، ولی وقتی چندین تا کار میتونه انجام بده، با چندین تا خروجی مختلف میتونه وصل بشه، پس انواع و اقسام این المان ها رو مثل لگو واسه ما آماده میکنه که در واقع پروگرام کنیم. حالا برای پروگرام کردن حالا بدونیم این کامپیوتره اصلا چه اجزایی داره. مثلا ما خود سوار ماشین بشیم یا چه می‌دونم پدال گاز داره، فرمون داره، دنده داره، بعدش میریم خود رانندگی رو یاد میریم. الانم باید المان کامپیوتر رو بشناسیم. المان کامپیوتر در واقع اصلی ترینشون بیسشون مادربرده که همه اجزا رو به همدیگه وصل میکنه و قاعدتا مثل یه زمینیه که ما ساختمون رو روش داریم میاریم بالا و حالا بماند که چه ویژگی داره. خیلی وارد جزئیات سخت افزارش نمیخوام بشم که مثلا چه چیزی رو ساپورت میکنه، ساخت چه سالیه، چه تکنولوژیه و فعلا بهش نمیپردازم که سی پی یو و رم و بقیه اجزا روی این قرار میگیره. حالا همین تو اشل کوچیک میشه تو لپتاپ ولی با اون سایزه. و بخشی که ما باهاش سر و کار داریم بخش هارد یا حالا استوریجه که به این هارد قدیمی چرخشی میگن HDD هارد درایو دیسک، یا در واقع SSD هارد که شبیه مثل فلش چیزی توش نمیچرخه. هارد HDD در واقع یه دیسکی توش هست که در واقع موتور میچرخه و اون سوزنه اطلاعات رو میخونه. اطلاعات هم در واقع 0 و 1 میخونه بر اساس اون قسمت مغناطیسی دیسک. یه مختصات چیز داره دیگه رو اون دیسک، بعد این بیت 0 1 0 1 میاد هزاران تا این 0 1 رو میخونه جمع میکنه، اصلا در به ما یه عکس نشون میده و اگه ناکنید این یه سوزنه که داره روی این دیسک میچرخه. ایراد این هارد قدیمی که معلوم رو همه لپتاپ هست و دیگه چند سال کم کم میرن سمت SSD این بود که این یه موتور مکانیکی بود که داشت میچرخید و خب قاعدتا موتور مکانیکی از سرعت الکترون کمتره، پس باعث کندی میشد و اینکه هارد SSD سریعتره دیگه چیزی مکانیکال توش نیست و مثل در واقع چیپ های حالا در واقع سخت افزاری در واحد در واقع میلی ثانیه یا کمتر اون آدرس حافظه رو در واقع
میخونه و رید و رایت روش انجام میده و واسه همین هم گرونتره و هم خیلی سرعتش میدونم 10 برابر سریعتر از حداقل هارد چرخشن، چون دیگه بخش مکانیکی نداره که بخواد واسه کاندیش بشه. استوریج پس شد همین فایل عکستون، آهنگتون، HTML تون رو روش میذارید. سی پی یو چیه؟ سی پی یو مثل مغز انسان عمل میکنه و کلا کارش مقایسه و در واقع تصمیم گیریه. یعنی کل کاری که داره انجام میده پردازش و تصمیم گیریه. این که مثلا یه عدد از یه عدد بزرگتر هست یا نه، یا مثلا یه قسمتی از حافظه رو 0 و 1 بکنه یا پاک بکنه یا تغییر بده و یعنی که چند تا عدد با هم جمع بکنه. کلا عملیاتش همینه. سی پی یو یه موجود خیلی خیلی ساده است. یعنی شما مثلا برید معماری سی پی یو رو بخواید کلا با 32 تا عمل کرده، یعنی با 32 تا دستور داره کار میکنه. حالا معمولا یا 32 تایی یعنی 64 بعد تحتش همینه. اینجوری 1 میلیون عمل کرد داره، نه. یه جدول داره، 32 تا دستور داره که مثلا چه کارهایی انجام میده. مغز و پردازشگر در کامپیوتر ما سی پی یو. این میخوایم اعداد زیادی رو محاسبه کنیم، کار زیادی رو میخوایم انجام بدیم، سی پی یو برام مهم. حالا رم چیه؟ سرعت سی پی یو خیلی خیلی سریع. مثلا شما یه سی پی یو میخواید میگید 3 گیگاهرتز، 4 گیگاهرتز. وقتی میگید 4 گیگاهرتز یعنی 4 میلیارد دستور یا نوسان در ثانیه داره چیکار میکنه؟ پردازش میکنه. سرعت به صورت نور داره میره جلو. هارد حالا کاری نداره که الان SSDه، ولی قبلا هم که هارد درایو بودش فکر کنید یه مکانیکال و بخواد خودشو برسونه به صورت سی پی یو و خب این دوتا با هم سرعتشون مچ نمیشده. یه واسطی اومده گفت من مثل یه استخر میمونم که اطلاعات بریزید تو من با سرعت بیشتری در واقع میدم به سی پی یو. یعنی شما ممکنه مثلا یه هارد HDD داشته باشه 500 گیگابایت، مثلا حتی قیمتش هم چه باشه 1 میلیون، ولی باید یه هارد مثلا 8 گیگو بخرید مثلا 2 میلیون. میگه آقا این 8 گیگه، اون 500 گیگابایته. 8 گیگ رمه خیلی سرعت رید و رایتش بالاتر و به سی پی یو داره نزدیکتر میشه. رم در واقع اون حافظه لحظه‌ای برنامه‌تون. شما برنامه‌تون که باز میکنید عملا میره تو رم و از رم کار پردازشی با سی پی یو انجام میده. حالا ممکنه شما بگید من خیلی اطلاعات سنگین میخوام در لحظه بیارم پردازش کنم، باید رمتون بالا باشه. و ممکنه بگید نه من یه کار پردازشی ریاضیاتی دارم، فردا میخوام کار ایمیج پروسس مثلا یه دیتا ماینینگ انجام بدم با پایتون، مثلا اون موقع سی پی یو خیلی بیشتر لازم داره. و اینا رو یکم با تجربه و حالا بریم جلوتر بهتون یاد میدم یا بهتون راهنمایی میکنم که چه سیستمی برای چه نرم افزاری لازم دارید. بقیه سخت افزارها مثل کابل شبکه و نمیدونم پورت خروجی مانیتور و این اکسپنشن کارت، مثلا میتونید باش کارت شبکه بذارید، کارت گرافیک بذارید و اینم واسه پاوره که در واقع منبع تغذیه است که حالا برق شهری که حالا برق پرنوسان و ولتاژ بالایی رو میاد تبدیل میکنه به برق مورد نیاز مادربرد و بقیه اجزا. سی پی یو کولر هم که حالا در واقع میاد رو سی پی یو واسه خنک سازی شده در واقع انجام میده. این بحث کلی سخت افزار. خیلی میگم ما نمیخوایم تو هاردور وارد شیم، ولی دانشش رو داشته باشید بچه خیلی جاها بهتون دید میده و یعنی اینجوریست بگیم من فیلدم تخصصی نرم افزاره و اصلا دیگه به هاردور هیچ نیازی ندارم. نه اتفاقا تو بحث اسکیلینگ ما داریم این پروژه که اصلا باتلنک ما سی پی یو، یعنی مثلا سرورایی رو استفاده می‌کنیم که 72 کور سی پی یو داره، شاید 16 گیگ رم داشته باشه. مثلا رم برام مهم نیست. یعنی مثلا اینجوری که برای 200 تا 300 تا یوزر در واحد ثانیه می‌خوایم مثلا 1000 تا ریکوست بفرستیم و در واقع این در لحظه بودنش سی پی یو خیلی بالایی نیاز داره و حجم اون تاش 200 تا یوزر، ولی 200 تا یوزر مثلا تاش 2-3 گیگ رم برام بخواد مصرف کنه. حالا این بحث سخت افزار، انواع اقسام زبان برنامه‌نویسی هم که حالا بخوایم با توجه به بحث سخت افزار بگیم، تو زبان برنامه‌نویسی
ما یه سری زبان‌ها قاطعا شنیدید که میان کامپیوتر با صفر و یک کار میکنه، ولی شما مثلا میاد یه سری جملات حتی انگلیسی مینویسید و تبدیل میکنیمش به پروگرام. اینا چه فرقی دارن؟ زبانه لو لول و های لول هن. شاید اینا شنیده باشید، اینکه میگه زبان لو لوله مثل تعریف اون برای آدما نیست که مثلا میگه فلان آدم لو لولیه، نه. اتفاقا زبان های برنامه‌نویسی هرچی لو لول تر باشن به سی پی یو نزدیکتر و برای سی پی یو قابل فهمترن، ولی برای انسان برنامه‌نویسیشون خیلی سخت‌تره. و هرچی زبان ها های لول تر باشن به زبان انسان نزدیکتره ولی از سی پی یو دورتره و خب چند بار باید ترنسلیت بشه و به اون صفر و یکا و اون دستورات سی پی یو تبدیل بشه که بشه برنامه‌ای که سی پی یو بفهمتش و اجراش بکنه. و شما مثلا زبانایی مثل جاوا اسکریپت و سی شارپ و نمیدونم پایتون، این زبان سطح بالایی هستن و شما خیلی به سی پی یو نزدیک نیست و چند بار اینا ترنسلیت یا کامپایل میشه. کامپایل به صفر و یک تبدیل شدنه، باینری شدنه. بذار من اینجا یه یوتیوب بزنم پروگرامینگ. مثلا سی تقریبا میشه گفت لو لول لنگویج، یعنی خیلی به اسمبلی دیگه رسما صفر و یکه که میگه اینجا این خونه از حافظه رو یک کن، اینو صفر کن، اونو ضرب در دو کن. این خود اسمبلیه که در واقع با این چیز داره کار میکنه. عکس خوبش میشه گفت language used to programming language, machine language of two types. Machine language ماشین لنگویج دیگه رسما صفر و یکه دیگه و ما اون زبان object oriented که میگیم در واقع همون پایتون و سی شارپ و ایناست. بچه این کلماتی من سرچ میکنم و حتما یه جا بنویسید و باز خودتون بیشتر سرچ کنید که دلایلی که من پرزنتیشن درست نمیکنم میخوام این پرکتیکالا رو واقعا یاد بگیرید. من اگه بهتون یه پرزنتیشن بدم دقیقا همونو یاد میگید، ولی بعد یاد بگید تو این چی میگن دریای خودتون شنا کنید. الان مثلا هاردور رو چجوری بهتون گفتم برید خودتون سرچ کنید، اینجوری که هر فیلم و آموزشی میبینید دو تا کلمه دیگه بهتون، دور کلمه بعدی سرچ کنید دو تا کلمه دیگه میبینید. انقدر این کلمات به هم وابستن یهو میبینید یه شبکه دانشی رو برای خودتون درست کنید. سعی کنید دانشو مثل چی میگن این کتابا رو هم نذارید، مثل یه شبکه عصبی، مثل تار عنکبوته. یعنی سعی کنید این بلوک‌ها رو به هم وصل کنید و برای خودتون معنادارش کنید. خیلی صفر تا صدی نیست، مثلا میگه 1 2 3 4 5 6 من دانشو دارم، یا خطی نیست. دانش خیلی گسترده است. یعنی مثلا یه هاردور رو میخونی یهو میره میکرو کنترل میخواد یا از روباتیک در میاره. هیچ ایرادی نداره اینجوری یاد گرفتن، تا خیلی عمیق‌تر میکنه.